چند وقتی از آزمایش داروی A113 گذشته، الان تبدیل به یه ویروس همه‌گیر شده، خیلی‌ها رو کشته و یه پاندمی وحشتناک رو به وجود آورده. علائمش هم سرفه شدیده، در حدی که طرفو از پا در میاره. یه چیزی شبیه به کرونا. اسمش رو گذاشتن آنفولانزای میمونی. تقریباً انسان رو به یه قدمی انقراض رسونده. اما از اون طرف 10 سال بعد از اتفاقاتی که توی قسمت 1 افتاده، میمونا الان به یه حدی از تمدن رسیدن. دیگه مثل سابق زندگی نمی‌کنن. سزار برای خودش یه کلونی بزرگ ساخته. میمونا کنار هم زندگی می‌کنن، شکار می‌کنن، زبان برای حرف زدن دارن. تاثیر دارو همشون رو باهوشتر از حد نرمال حیوانای دیگه کرده. سزار خونه و خانواده تشکیل داده و الان هم یه پسر داره به اسم چشمابی. میمونا گروهی توی جنگل شکار می‌کنن و نیاز قبیله رو اینطوری برطرف می‌کنن. دیگه مثل نیاکانشون هم بالای صرفاً درخت زندگی نمی‌کنن. خونه می‌سازن و یه چیزی دارن شبیه به دهکده آدما. ماوریس شده معلم بچه میمونا، بهشون زبان اشاره و الفبا یاد میده. کم کم استفاده از آتیش رو هم دارن بلد میشن، مثل انسانای اولیه. همسر سزار وقت زایمانش رسیده. سزار دوباره بچه دار شده و یه پسر دیگه قدم نو رسیده مبارک. شب سزار کنار دوست قدیمیش ماوریس نشسته و با هم دارن حرف میزنن. ماوریس میگه هنوز تو فکر آدمایی مگه نه؟ سزار میگه نه همیشه، ولی گاهی اوقاتاره. ماوریس میگه خیلی وقت رد و نشون ازشون ندیدم. الان نزدیک به 10 سالی میشه فکر کنم. به گمونم نابود شدن نه؟ اونا همیشه با هم میجنگن. غیر از اینم نمیشه ازشون توقع داشت. سزار میگه ما متفاوتیم. ما میمونا مثل خانواده میمونیم، نه مثل آدما که مدام توی جنگ با همن. این قبیله خانواده ای ماست. راکت که از فصل اول میشناسیمش با پسرش اش رفتن کنار رودخونه ماهیگیری که توی مسیر برگشت یه آدمیزاد میبینن. بعد از 10 سال طرف ترسیده، نمیدونه چیکار کنه، اسلحه‌شو بیرون میاره و میگیره سمت میمونا. بدون فکر کردن شلیک میکنه سمت راکت. پسرش شروع میکنه سر و صدا کردن. صدای اش میرسه به دهکده و همه میمونا رو خبردار میکنه. همه گسیل میشن تا ببینن چه خبره. اون آدمیزاد تنها نیست، چند تای دیگه هم همراهشن که اونا هم مسلحن. رئیس گروه انسانا اسمش مالکومه. مالکوم فهمیده انگاری با میمونای معمولی طرف نیست، پس باشون حرف میزنه. میگه ما نمیخوایم به کسی آسیب بزنیم، خیالتون از این بابت جمع. اسلحه‌شو میاره پایین تا حسن نیتشو ثابت کنه. سزار عربده میزنه سرشون و میگه از اینجا برید. درسته فکر میکردن که میمونای معمولی نباشن، اما حرف زدن دیگه خیلی عجیبه. با وحشت از جنگل فرار میکنن و یه کوله پشتی ازشون جا میمونه. کوبا با 2 تا دیگه از میمونا میافتن دنبال آدما تا ببینن بعد 10 سال اینا از کجا سر و کلهشون پیدا شده. اون طرف پل گلدن گیت مقر آدمای قرنطینه شده است، آدمایی که به ویروس مبتلا نشدن و زنده موندن. یه مود آخرالزمانی. دارویس رئیس این مقر قرنطینه است. به مالکوم میگه پیداش کردی؟ مالکوم میگه آره، اما نمیشه رفت اونجا، یه عالمه میمون اون بالا هستن که حرف میزنن. مالکوم میگه منظورت چیه؟ وایسا سوار بشم درست واسم توضیح بده. مالکوم در مورد قبیله میمونا میگه. دارویس باور نمیکنه. با تایید بقیه میفهمه که انگار واقعا اون بالای خبراییه. میپرسه چند تا بودن؟ مالکوم میگه نمیدونم، اما فکر میکنم حدود 80 تایی بشن. دارویس میگه خیلی خوب، توی مقر در موردش حرفی نمیزنید هیچ کدومتون. نمیخوام تو این وضعیتی که هست بیشتر بقیه رو به وحشت بندازید. باشه؟ اون طرف توی قبیله هم یه جلسه به راهه. یه جلسه که ببینن باید با آدما چی کار کرد. کوبا دنبال جنگه. میگه ما قوی تریم، آدما رو نابود میکنیم، اما سزار زیر بارش نمیره. جلوش مقاومت میکنه چون میدونه جنگ نتیجهش کشته شدن کلی میمونه. جنگ یعنی نابود شدن این خونه‌ای که ساختن. اما کوبا میخواد بجنگه. تا حدودی هم حق داره. کوبا تمام عمرش رو توی قفس آدما بوده، شکنجه شده و تمام عمرش رو عذاب کشیده، اما همچنان متحد سزاره، هرچی که سزار بگه. فردا سزار و تمام قبیله میمونها وارد شهر میشن، میرن سراغ محل زندگی و قرنطینه آدما. اکثریت آدما به جز مالکوم و افرادش خبر از چنین چیز عظیم و عجیبی نداشتن. دارویس میگه انگاری 80 تا نیستن، اینا یه خورده بیشترن. مالکوم میره بیرون تا باشون حرف بزنه، اما طرف حساب سزار همه آدماست. سزار میگه اونجا خونه میموناست، اینجا خونه انسان‌ها. دیگه حق ندارید سمت ما بیاید. ما دنبال جنگ نیستیم، اما اگه شرایطش بشه خوب از خودمون دفاع میکنیم. صلح طلب ولی جنگ بلد. تمام آدما چیزی که دارن میبینن و باور نمیکنن. یه سری میمون که اسلحه به دست سوار اسبن و حرف میزنن. میفهمی؟ حرف میزنن. کیفی که توی جنگل جا مونده بود رو هم برگردوندن. سزار پیامش رسونده و برمیگرده سمت جنگل. حالا آدما موندن و یه دردسر و ترس جدید. دارویس میگه چاره‌ای نیست، باید ازشون دوری کنیم. واسه حل مشکلمون هم یه راه دیگه پیدا میکنیم. زیاد نگرانش نباشید. اما مشکلی که دارویس در موردش حرف میزنه چیه؟ مالکوم رفته بود جنگل سراغ سد بالای رودخونه تا نیروگاه برقشو دوباره فعال کنه. تو این مدت هم داشتن با سوخت و موتور برق دوام میآوردن، اما الان دیگه چیزی براشون نمونده. دنبال برق میگردن تا بتونن با استفاده از فرستنده‌های رادیویی ارتباط برقرار کنن تا ببینن آدم‌های زنده دیگه‌ای هم هستن یا اینکه نه. اما انگار باید بیخیال سد و نیروگاه برقیش بشن. ولی مالکوم نمیخواد ناامید بشه. میگه گوش کن، من ازت 3 روز زمان میخوام. باشه؟ میرم اونجا و باشون حرف میزنم. چاره‌ای جزئی نداریم. نگاه کن، کیفی که جا مونده بود رو برامون برگردوندن. اونا میفهمن.
میتونیم باشون کنار بیایم. مالکوم داره آماده میشه تا بره سمت سزار و قبیلش. الی همسر مالکوم و پسرش الکساندر هم میخوان که همراهش باشن. پس خانوادگی بریم جنگل. وقتی ماشینا نزدیک قلمرو میمونا میشن، مالکوم میگه من تنها میرم، اگه تا 2 ساعت دیگه برنگشتم شما برید، همه چیز اوکیه، زیاد نگران نباشید. مالکوم وارد دهکده میشه، دستاشو به نشونه‌ای تسلیم موندن بالا میبره. میمونا هم میبرنش پیش رئیس قبیله یعنی سزار. مالکوم الان وسط کلی میمون روبروی سزار بزرگه. میگه ما دنبال جنگ نیستیم، دلیلی که اینجا اومدیم هم این نبوده، فقط یه چیزی هست که باید بهت نشون بدم، ازت خواهش میکنم بهم اعتماد کن. مالکوم سزار و بقیه رو میبره روی سطح، به سزار توضیح میده که از اینجا میشه انرژی خلق کرد، برق، چراغ، روشنایی. سزار بیشتر عمرشو کنار آدما بوده، پس همه چیزو خیلی خوب متوجه میشه. مالکوم میگه گوش بده، مردم اون پایین بهش نیاز دارن، اگه بذاری یه مدت کوتاه بیایم راش میندازیم و بعدش هم میریم، دیگه بر نمیگردیم اینجا، بهت قول میدم. کوبا بازم مخالف، اما سزار قبول میکنه. مالکوم میره سراغ بقیه تا ببرتشون سمت سطح، اما یه شرط وجود داره، این که اسلحه‌هاشون رو باید تحویل بدن. سزار به کاری که کرده مطمئنه، اما کوبا نه. کوبا هر روز داره عصبی تر میشه از نزدیک شدن آدما به قبیله. عصبیه چون ازشون تنفر داره. تک تک زخمای روی بدنش کار همین آدماست، اما سزار میدونه که داره چیکار میکنه. سزار همراه آدما رفته که بالا سرشون باشه، اما خبری از کوبا نیست. کوبا چند تا دیگه از میمونها رو برداشته و رفته شهر سراغ آدما کلی اسلحه و تجهیزات نظامی دارن، تجهیزاتی که از گارد ملی جا مونده. کوبا میره توی ساختمون تا بفهمه چه خبره. اونجاست که گیر میفته. کوبا واسه خلاص کردن خودش شروع میکنه مسخره بازی و لودگی، اینجوری که من نمیفهمم یه تختم کمه تا ولش کنن و بره. میمون بازیاشم جواب میده. اون طرف مالکوم و بقیه متوجه شدن صد دچار یه گرفتگی شده، برای همین باید یه انفجار بزنن تا اوضاع اوکی بشه. انفجار اتفاق میفته اما خودشونم اون زیر گیر میافتن. بعد از صدای انفجار سزار و میمونا میرن تا کمکشون کنن تا مالکوم از زیر آوار بکشن بیرون. مالکوم به سزار میگه ممنونم ازت، جونمو نجات دادی، اما این اتفاق باعث میشه که یه خورده زمان بیشتری نیاز داشته باشیم. همین موقع پسر کوچیکه سزار شیطونیش میگیره، همینطور که ورجه ورجه میکنه به اطراف، توی وسایل یکی از آدمای مالکوم یه اسلحه رو پیدا میکنه و همین دوباره جو متشنج میکنه. دهن طرفو سرویس میکنن و اسلحه رو ازش میگیرن. مالکوم میگه ببین من خبر نداشتم، قسم میخورم ما نمیخواستیم کاری بکنیم، اما سزار میگه قرار این بود، اسلحه بی اسلحه، تا فردا وسایلتون رو جمع کنید و از اینجا برید. کار داره خوب پیش میره، نمیشه همینجوری یهو ولش کرد. برای همین مالکوم و الی میرن تا اگه بشه با سزار دوباره حرف بزنن. میمونا مالکوم رو میبرن توی خونه سزار. همسر سزار بعد از زایمان مریضه و حال و روز خوبی نداره. دست بر قضا الی هم دکتره. با اینکه سزار با آدما اعتماد نداره، اما اجازه میده که کارشو بکنه. فردا صبح سزار با آدما اجازه میده تا یه روز دیگه اینجا بمونن، اما به شرطی که اون یارویی که اصلا همراهش بوده گورشو گم کنه. مالکوم هم همین کارو میکنه. طرفو میفرسته توی ماشین تا وقتی که کارشون تموم بشه. کوبا برگشته به قبیله تا خبر اسلحه داشتن و آماده بودن آدما رو به سزار برسونه. کوبا میفهمه که سزار توی نیروگاهه، میره اونجا و عصبی میخواد به الکساندر حمله کنه، اما ماوریس جلوشو میگیره. کوبا به سزار میگه اونا کلی اسلحه دارن. اسلحه یعنی مرگ میمون. تو اجازه دادی اینقدر بهمون نزدیک بشن، تو داری آدما رو به هم نوعای خودت ترجیح میدی. همین حرفا سزار رو عصبی میکنه و به کوبا حمله میکنه. چیزی تا خفه کردن و کشتن کوبا نمونده که سزار دست نگه میداره. میگه میمونا همدیگه رو نمیکشن. شب کوبا کنار چشمابی میشینه و بهش میگه گوش کن پسر، بابات انگار واقعیتو نمیبینه، اون خیلی با آدما نزدیک شده، بهشون اعتماد کرده، حرف منم گوش نمیده، ازت میخوام مراقبش باشی، من نگران جون سزارم. ماوریس داره با الکساندر دوست میشه. صبح رفته دم چادرشون. الکساندر بابت دیروز که ازش دفاع کرده بهش یه کتاب هدیه میده. بعدش هم میشینه تا براش عکس و متنا رو توضیح بده. انگاری میشه آدم و میمونا صلح‌آمیز کنار هم زندگی کنن. کوبا انگار راهو یاد گرفته، برگشته شهر و رفته سمت اصل خونه. دوباره مسخره بازی تا توجه آدما رو به خودش جلب کنه. به محض اینکه بهشون نزدیک میشه اسلحه رو کش میره و هر دو نفر رو میکشه. سریاستی با اسلحه‌ای که گیر آورده برمیگرده سمت قبیله. مالکوم تیمش بالاخره کار نیروگاه تموم کردن. همه چیز درست داره کار میکنه. برق شهر هم انگار که وصل شده. مالکوم از سزار بابت کمک و اعتمادش تشکر میکنه. سزار هم به نشونه اعتماد و دوستی با مالکوم دست میده. وقتی هنوز اون یارو توی ماشین منتظره تا بالاخره برگردن، کوبا میره سر وقتش و میکشتش. سزار آدما رو برده توی قبیله تا امشب و اونجا استراحت کنن و از دور چراغای روشن شهر رو هم که مشخصه ببینن. وقتی همه خوش و خوشحال کنار هم دیگه هستن، کوبا سر میرسه و با اسلحه به سزار شلیک میکنه. سزار از همون بالا سقوط میکنه به پایین سازه. رفقای کوبا ساختمانای قبیله رو آتیش میزنن و یهویی میشه هرج و مرج. کوبا اسلحه رو روی تنه درخت ول میکنه و چشمابی پیداش میکنه. وسط دهکده فریاد میزنه اسلحه آدما، این کار آدما بود. ماوریس که خوب میدونه شرایط داره قاراش میشه آدما رو فراری میده قبل از اینکه اتفاق بدی بیفته. کوبا میگه این اسلحه آدماست، اون آتش سوزی هم کار آدماست، این نتیجه اعتماد سزاره، خودش کشته شد و خونه ما هم نابود شد. حالا کوبا همه رو به خط کرده
کرده واسه حمله به شهر و آدما برای گرفتن انتقام. شهری که بعد از کلی بدبختی الان توش یه جشن به راه سر اینکه برق وصل شده. دارفیس و افرادش هم فرستنده رادیویی رو فعال کردن و میگردن دنبال آدمای زنده دیگه. اما این خوشحالی قرار نیست خیلی پایدار باشه. میمونا سر رسیدن. اولین جایی هم که بهش حمله کردن اسلحه خونه است. دارفیس خبردار شده از اینکه چه اتفاقی افتاده. واسه همین آژی رو میزنه و همه رو آماده باش میده. آماده باش برای دفاع از خودشون روبروی میمونهای عصبی که الان دیگه مسلح هم شدن. میمونا سوار بر اسب سر میرسن. آتیش میگیرن روی آدما. دارفیس و نیروهاش هم جواب متقابل میدن. یه جنگ عجیب غریب. کوبا سوار اسب توی میدون دور میچرخه و آدم میکشه. دارفیس با RPG میزنه و کلی از میمونا رو تلف میکنه. اما تعداد زیاد میمونها و سرعتشون باعث میشه خط اول دفاع از ساختمون اصلی شهر بشکنه. همه چیز عجیب غریبه که با اومدن ماشین زره‌پوش عجیب ترم میشه. کوبا سوار بر اسب میره سمت ماشین زره‌پوش، میپره روش و آدما رو میکشه. یکی دیگه از تجهیزات آدما هم اینجوری از بین میره. این وضعیت شهر. اما توی قبیله چه خبره؟ تمام دهکده توی آتش سوخته. الی و مالکوم سزار رو پیدا کردن به خیال اینکه کشته شده، اما سزار هنوز زنده است. سزار رو سوار ماشین میکنن تا به یه جای امن برسوننش و درمانش کنن. توی شهر میمونا وارد ساختمون اصلی شدن. انسان‌ها هم که چاره‌ای ندارن به جز فرار کردن. یکی از آدما تلاش میکنه باهاشون مقابله کنه اما بیفایده است. کوبا همون تیکه آهنو میده به دست اش تا ازش بخواد آدمو بکشه، اما اش میگه سزار همچین چیزی نمیخواست. میمون آدم نمیکشه. کوبا حوصله نافرمانیو نداره. اش رو میگیره و میکشه طبقه بالا، از همونجا پرتش میکنه پایین تا همه بفهمن سزار مرده. از این به بعد کوبا و شیوه کوباست که خیلی فرق میکنه. میمونها با موفقیت کل شهر رو تسخیر کردن و دیگه همه چیز تمومه. کوبا الان رئیس همه است. سزار و مارکوم رسیدن به شهر. سزار همه رو میرسونه به خونه قدیمیش، یعنی خونه ویل. توی نشیمن خونه سزار قاب عکس قدیمی خودش و پدرش یعنی ویل رو پیدا میکنه. برای عمل کردن سزار و درآوردن تیر نیاز به تجهیزاته. مالکوم بعد خودش رو برسونه به اقامتگاه و وسایل الیو بیاره. شهر پر از میموناست و اگه گیر بیفته همه چیز خراب میشه. همه آدما رو اسیر کردن و منتقلشون کردن توی قفس‌ها تا بفهمن زندگی توی قفس چه طعمی میده. ایده‌ش هم مشخص است که از کوبا. یه سری از میمون‌هایی که به سزار وفادار بودن رو هم اسیر کردن، مثل ماوریس، مثل راکت و باکی. ماوریس رو به چشمابی میکنه و میگه کوبا قابل اطمینان نیست. مواظب خودت باش، توی خطر نیفتی. مالکوم وسایل پیدا کرده و حالا باید همین مسیر رو برگردن، اما آسون نیست. میمونا تقریبا همه جا هستن. مالکوم شروع میکنه به فرار کردن. از هر مسیری که میره میمونا سر راهش سبز میشن تا اینکه بالاخره یه میمون میبینتش. چشمابی. مالکوم رو به چشمابی میکنه و بهش میگه که پدرش زنده است. با هم دیگه میرن خونه ویل، جایی که سزار زخمی افتاده روی کاناپه. چشمابی رو به پدرش میکنه و میگه ببخش پدر، من اشتباه کردم. اعتماد به کوبا اشتباه بزرگی بود. سزار هم میگه دیدگاه منم اشتباه بود. فکر میکردم همه میمونا خوب و همه آدما بدن، اما اشتباه پسرم. چشمابی در مورد ماوریس و مابقی که اسیر شدن میگه. در مورد کوبا که اش رو کشته هم توضیح میده. سزار به پسرش مأموریت میده، اونم آزاد کردن اونایی که اسیر شدن. چشمابی میره سراغ ماوریس و بقیه. یه نقشه میکشن برای فرار. نصف شب نگهبانا رو میکشن سمت اتوبوس و با یه ضربه بدنه اتوبوس رو چپ میکنن روی میمونای نگهبان. حالا وقتش چشمابی پنجره رو بشکنه تا میمونا فرار کنن. حالا که همه نگهبانا کشته شدن، آدما هم فرصت پیدا میکنن برای فرار کردن. توی خونه سزار بعد از 2 روز حالش بهتر شده. میره زیر شیروانی، جایی که یه زمانی اتاق خوابش بوده. اونجا یه دوربین قدیمی رو پیدا میکنه. یه ویدیو از خودش و ویل زمانی که 3 سالش بوده. مالکوم میاد توی اتاق و میگه به نظرم وقتشه. همین موقع چشمابی و بقیه هم سر میرسن، انگار واقعا وقتشه. از توی شهر نمیشه رفت. پس مالکوم مسیر تونل رو بهشون نشون میده تا از اونجا خودشون رو برسونن به کوبا. توی مسیر مالکوم و سزار از هم جدا میشن. زیر زمین توی تونل مالکوم دارفیس و 2 نفر دیگر رو که تونستن فرار کنن و میبینه. برنامه دارفیس منفجر کردن ستونهای برجی که الان میمونا تسخیرش کردن. برای همینم نشستن و دارن بمب میپیچن برای انفجار. اما مالکوم نمیخواد چنین اتفاقی بیفته. مالکوم به سزار اطمینان داره اون میتونه قضیه رو حل و فصل کنه، پس نیاز به خریدن زمان داره. اسلحه رو برمی‌داره و دارفیس رو تهدید میکنه تا این کارو نکنه. همون موقع سزار و بقیه دارن میرسن بالای برج، همون برجی که دارفیس میخواد بترکونتش. وقتی میمونا میبینن که سزار هنوز زنده است، شوکه میشن. علل خصوص کوبا. این قبیله نمیتونه 2 تا رهبر و آلفا داشته باشه، پس کوبا و سزار با هم درگیر میشن. یادمونم نره که سزار همین چند روز پیش بود که تیر خورد، اما بازم نسبت به کوبا دست بالاتر رو داره. اون پایین توی تونل مالکوم هنوز داره سعی میکنه دارفیس رو متقاعد کنه که نباید برج منفجر کرد، اما دارفیس زیر بار نمیره. مالکوم هم میگه اگه این کارو بکنی کلی از اون میمونا کشته میشن. دارفیس میگه چرا باید واسم اهمیت داشته باشه؟ اما اون بالا درگیری همچنان ادامه داره. سزار
عقب میره و کوبا بهش حمله میکنه. طبقه به طبقه دنبال همدیگن، تمام میمونا هم دارن تماشا میکنن تا ببینن چی میشه. سزار یه ورقه فلزی رو سپر میکنه و کوبا بهش ضربه میزنه. سزار میگه من تو رو مثل برادرم میدونستم، اما انگار تو خیلی خطرناکتر از همه آدمایی. کوبا جواب میده، میگه من برای میمونا میجنگم، تو دلت ولی برای آدما میسوزه. این تفاوت ماست. سزار میگه کوبا فقط برای خودش میجنگه، نه کسی دیگه ای. توی درگیری‌ها کوبا زخمی شده و دیگه نمیتونه مقاومت کنه. سزار هم اینو خوب میدونه، پس ضربه رو مستقیم میزنه به زخم کوبا. حالا دیگه کاملا مشخصه که دست بالا با کیه، با سزار. کوبا اما همچنان تسلیم نمیشه. سزار هم داره کم کم نفسش میبره. اما دوباره تونل. دارفیس میگه این کارا فایده نداره، ما با یه گروه توی شمال تماس گرفتیم، اونا ارتش دارن، خیلی زود میرسن اینجا. دارفیس چاشنی از زمین برمی‌داره. دارفیس میگه برای نجات بشریت از انقراض چاره جزئی نیست مالکوم. قبل از اینکه مالکوم مهلت کاریو داشته باشه، کل برج میره هوا. برجی که همه میمونا روش بودن، از جمله سزار و کوبا. انفجار باعث ریختن کل برج میشه. سزار و کوبا هم هر کدوم یه سمتی پرت میشن. انفجار و ریختن آوار کلی از میمونها رو به کشتن میده، یه عالمه تلفات. سزار آسیبی ندیده، با چشمابی و بقیه تلاش میکنن تا میمونا رو از زیر آوار نجات بدن، اما کوبا برای خودش میجنگه، نه میمونا. یه اسلحه برمی‌داره و شروع میکنه شلیک کردن سمت سزار. سزار از همون ارتفاع خودش رو پرت میکنه روی سر کوبا. کوبا سقوط میکنه، چیزی تا افتادن و مردنش نمونده. التماس سزار رو میکنه تا نجاتش بده. میمونا همدیگر رو نمیکشن سزار، اما از اونجایی که بعضی میمونا میتونن خیلی برای بقیه خطرناک باشن، انگاری میشه کشتشون. سزار میمونهای بازمانده رو دور هم دیگه جمع میکنه. مالکوم هم از تونل اومده بیرون. میمونا گرفتنش، اما سزار دستور میده که کاری باهاش نداشته باشن. مالکوم به سزار میگه گوش کن، کلی آدم دارن میان اینجا برای یه جنگ بزرگ، بهتره سریعتر از اینجا بری. سزار میگه من دنبال صلح بودم، اما میمونا جنگو شروع کردن. اشتباهمون رو میپذیرم، این جنگ دیگه قابل کنترل نیست. ازت ممنونم، نشون دادی آدما میتونن خوب باشن، مثل تو، مثل ویل. سزار و مالکوم از هم دیگه خداحافظی میکنن. حالا سزار باید کنار خانواده‌اش یه بار دیگه این قبیله آسیب دیده رو سر و سامون بده برای یه جنگ بزرگ، جنگی بین میمونها و انسانها برای بشریت. و این بود خلاصه فیلم طلوع سیاره میمونها تولید سال 2014. یه دنباله خفن و بی‌نظیر از فیلم ظهور سیاره میمونها تولید سال 2011 که اتفاقا ریکپش رو هم ساختیم. این فیلم نه تنها جلوه‌های ویژه‌ای خفنی داره، حتی چند لول بهتر از سری اول، بلکه داستان عمیق‌تر و شخصیت پردازی‌های بهتری هم داره، علل خصوص توی ساید آدما. همچنان چیزی که توی این فیلم درخش سزار، رهبری که میشه باورش کرد و با تشکر ویژه از آقای اندی سرکیس که توی ویدیوی قبلی کامل در موردش صحبت کردیم. سزار الان یه شخصیت پیچیده و چندبعدیه، صرفاً فقط یه میمون باهوش نیست، بلکه یه رهبر آگاهه که دنبال حفظ صلح بین آدما و محافظت از خودش و قبیله و خانواده‌شه. داستان فیلم یه سری مفاهیم رو توی ذهن روشن میکنه، مثل قدرت طبیعت، مثل تعصب داشتن روی نژاد یا نوع، مثل همزیستی مسالمت‌آمیز بین گونه‌های مختلف بشریت یا موجودات. جلوه‌های ویژه فیلم فوق‌العاده است، مثل سری اول و چند لول هم بهتر شده. توی این فیلم ما صحنه‌های اکشن داریم، نسبت به سری اول این یه نقطه عطفیه. صحنه‌های اکشن و درگیری‌ها، علل خصوص اون درگیری که بین کوبا و آدما بود، واقعا خفن و جذاب بود. و یه چیز جذاب دیگه که توی این فیلم اضافه شده، توی سری دوم بیشتر خودش رو نمایش میده، موسیقی متن فوق‌العاده است. یه فضای دارک و دراماتیک رو اضافه کرده به فیلم که اون حس رو به بهترین شکل به مخاطب خودش منتقل میکنه. با تمام این توضیحات، اگه بخوام به فیلم طلوع سیاره میمونها تولید سال 2014 نمره‌ای بدم، نمره من 8. خیلی خوشحال میشم نظرتون و همینطور نمرتون رو توی کامنت ها برام بنویسید. همونطور که گفتیم داریم سگانه سیاره میمونها رو توی این هفته با هم دیگه پیش میبریم. این ریکپ قسمت دوم بود. روی صفحه داره ریکپ قسمت اول بهت نمایش داده میشه اگه ندیدیش، و همینطور ریکپ پارت سوم که پارت پایانی این سگانه هم هست نمایش داده میشه اگه آپلود شده باشه، که پیشنهاد میکنم حتما اونا رو هم ببینی. از وقتی که گذاشتی ازت صمیمانه متشکرم. اگه این ویدیو رو دوست داشتی حتما لایکش کن و کانال خودت رو هم سابسکرایب کن و در پایان مثل همیشه بوس بهت. سم سینما خلاصه فیلم های اعلان دار. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.